چگونه یک برنامه را چندین بار نصب کنیم. ابتدا اپیک پرو را از پلی استور دانلود کنید. بعد از اون اپیک ادیتور پرو را باز میکنیم. سلیکت ان اپیک ای وقتی از استفاده میکنیم ما برنامه ای که از چندین بار نصب میکنیم داخل تلفن باشه. بعد از او اگر برنامه‌ای که ما می‌خواهیم چند بار نصب کنیم در تلفن ما نصب باشه، سلیکت اپیک فرام اپ را انتخاب میکنیم. بعد از او اما برنامه مورد نظر خود را انتخاب میکنیم. فرض مثال بسیار را. خب بعد از اون کمان ادیت اینجا بیاین و شما اینجا نامش را تغییر دهین. فرض مثال بسیار است، من میگم اپ مثلا بگیم که آل شیر. خب بعد از اون میاییم در اینجا پکیج نیم را نام پکیج را تغییر میدهیم. مثلا اینجا فقط من همین قدرش میمانم، خلاص دیگرایش و هر نامی که شما انتخاب میکنیم فرق نمیکنه. بعد از اون اینی خانه را خانه پوری میکنیم. بعد از اون دیگه هاش کار نداشته سیو میکنیم. بعد از اون اینستال میزنیم. خب ببینین که اینستال شد. حالا رفته چک میکنیم که همو دو تا نصب شده یا خیر. خب یکی اینه آل شیر یکی. خب اینی هم دو تا. حالا میخواییم یک برنامه دیگر هم چک کنیم، تست کنیم. اپیک ادیتور را میزنیم. خب از اینجا یک برنامه را انتخاب میکنیم. خب فرض مثال ما میخواییم همی دارکر را دوتا کنیم. خب کمان ادیت نام دارکر را دارکر اسکرین میمانیم. خب اینجا نام پکیجش را اسکرین فقط همیقه دارک هر قسمی که شما تغییر بدین. بعد از اون سیو میکنیم. خب اینستال. خب این کدام مشکل پیدا کرد، باز دوباره کوشش میکنیم. اینجا خانه پوری مانده. خب اینه ببینیم که دارک با مانیم که چه قسمی میشود. خب اینه ببینین اینه اینستال میشود. اینه ببینید که اینستال شد. خب پس بک میریم چک میکنیم که آدی دوتا شده یا نه خیر. اینه یکی دارکر اینجا، یکی اینه دارکر اسکرین دوتا شد. هر دوش هم کار میده. اینه ببینید اینه سفر تاریک کرد و اینیش هم بزنیم. پس دوباره چی میکنه؟ دوباره صفحه مانه روشن میکنه. اینیش هم کار میده، اونیش هم کار میده. خب همین بود درس ما. اگر چنل ما را سابسکرایب نکردین لطف نموده چنل ما را سابسکرایب کنین و علامه زنگوله را هم فشار دین و نظریات نیکتان را با ما نیز شریک بسازین. اگر ویدیو خوشتان آمد ویدیو را لایک میکنین و با دوستانتان شریک کنین. الله حافظ.